اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير. پاک و منزه است کسی که بنده اش را شبی از مسجد الحرام به مسجد الاقصی که گرداگردش را برکت داده ایم برد تا برخی از آیات خود را به او بنمایانیم. بیگمان اوست که شنوای بیناست. وآتينا موسى الكتاب وجعلناه هدى لبني إسرائيل ألا تتخذوا من دوني وكيلا. و ما به موسی کتاب دادیم و آن را مایه هدایت برای بنی اسرائیل گرداندیم و فرمودیم که جز من کارسازی برمگزینید. ذریة من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شکورا. ای فرزندان کسانی که با نوح بر کشتی سوار کردیم، به راستی او بنده ای شکرگزار بود. وقضينا إلى بني إسرائيل في الكتاب لتفسدن في الأرض مرتين ولتعلن علوا كبيرا. و ما به بنی اسرائیل در کتاب تورات وحی کردیم که دوبار در زمین فساد خواهید کرد و برتری جویی و طغیان بزرگی خواهید نمود. فإذا جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. پس هنگامی که وعده نخستین آن دوبار فرا رسد، گروهی از بندگان بسیار نیرومند خود را بر شما برانگیزیم. پس برای قتل و کشتار درون خانه ها را جستجو کنند و این وعده شدنی و قطعی است. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. آنگاه شما را بر آنها چیره گردانیم و شما را با اموال و فرزندان یاریتان کنیم و تعداد نفرات شما را بیشتر از دشمن گردانیم. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبیرا. اگر نیکی کنید به خودتان نیکی کرده اید و اگر بدی کنید باز به خود کرده اید. پس هنگامی که وعده دیگر فرا رسد، چنان دشمنان بر شما مسلط هستند که آثار غم و اندوه در چهره هایتان ظاهر می شود و به مسجد درآیند همان گونه که در مرتبه اول وارد شدند
و آنچه را زیر سلطه خود یابند یکسره نابود گردانند. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. امید است که پروردگارتان به شما رحم فرماید و اگر برگردید ما هم باز می‌گردیم و جهنم را برای کافران زندان قرار داده ایم. إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا كبيرا. بیشک این قرآن به راهی که آن استوارترین راه هاست هدایت می کند و به مؤمنانی که کارهای شایسته انجام می دهند بشارت می دهد که برای آنها پاداش بزرگی است. وأن الذين لا يؤمنون بالآخرة اعتدنا لهم عذابا أليما. و اینکه برای کسانی که به آخرت ایمان ندارند عذاب دردناکی را آماده کرده ایم. ويدعو الإنسان بالشر دعاءه بالخير وكان الإنسان عجولا. و انسان بدیها را می طلبد آنگونه که نیکیها را طلب می کند و انسان همیشه عجول است. وجعلنا الليل والنهار آيتين فمحونا آية الليل وجعلنا آية النهار مبصرة لتبتغوا فضلا من ربكم ولتعلموا عدد السنين والحساب وكل شيء فصلناه تفصيلا. و ما شب و روز را دو نشانه قرار دادیم، پس نشانی شب را محو کردیم و نشانی روز را روشنی بخش ساختیم تا در پرتو آن از پروردگارتان فضل و روزی بجویید و تا شمارش سالها و حساب را بدانید و هر چیز را به تفصیل بیان کرده ایم. وكل إنسان ألزمناه طائره في عنقه ونخرج له يوم القيامة كتابا يلقاه منشورا. و هر انسانی اعمال خیر و شرش را در گردنش آویخته ایم و روز قیامت کتابی برای او بیرون می آوریم که آن را سرگشوده می بیند. اقرأ کتابک کفا بنفسک اليوم علیک حسیبا. و به او می فرماییم کتابت را بخوان، کافی است که امروز خود حسابگر خویش باشی. من اهتدى فإنما يهتدي لنفسه ومن ضل فإنما يضل عليها ولا تزر وازرة وزر أخرى وما كنا معذبين حتى نبعث رسولا. کسی که هدایت یابد برای خود هدایت یافته است و کسی که گمراه گردد فقط به زیان خود گمراه شده است و هیچ کس بار گناه دیگری را به دوش نمی کشد و ما هرگز عذاب نخواهیم کرد مگر آنکه پیامبری بفرستیم. وَإِذَا أَرَدْنَا أَن نُهْلِكَ قَرْيَةً أَمَرْنَا مُتْرَ فِيهَا فَفَسَقُوا فِيهَا فَحَقَّ عَلَيْهَا الْقَوْلُ فَدَمَّرْنَاهَا تَدْمِيرًا. و هنگامی که بخواهیم دیاری را نابود کنیم
به مترفین آنجا فرمان اطاعت می دهیم. پس چون در آنجا به فسق و فساد برخاستند، آنگاه وعده عذاب بر آنها محقق می گردد، پس آنها را به کلی نابود گردانیم. وكم أهلكنا من القرون من بعد نوح وكفى بربك بذنوب عباده خبيرا بصيرا. و چه بسیار نسلها را که بعد از نوح زندگی می کردند هلاک کردیم و کافی است که پروردگارت نسبت به گناهان بندگانش دانای بیناست. من كان يريد العاجلة عجلنا له فيها ما نشاء لمن نريد ثم جعلنا له جهنم يصلاها مذموما مدحورا. کس که دنیای زود گذر را بخواهد، در آن دنیا برای هر که بخواهیم همان اندازه که بخواهیم زود خواهیم داد. سپس جهنم را برای او قرار خواهیم داد که نکوهیده مردود در آتش سوزان آن درآید. ومن أراد الآخرة وسعى لها سعيها وهو مؤمن فأولئك كان سعيهم مشكورا. و کسی که سرای آخرت را بخواهد و برای آن سعی و تلاش خود را بکند در حالی که مؤمن باشد، پس اینان سعیشان مشکور است. كلا نمد هؤلاء وهؤلاء من عطاء ربك وما كان عطاء ربك محظورا. هر یک از اینان و آنان از عطای پروردگارت کمک می دهیم و عطای پروردگارت هرگز از کسی باز داشته شده نیست. انظر كيف فضلنا بعضهم على بعض وللآخرة أكبر درجات وأكبر تفضيلا. بنگر چگونه بعضی را بر بعضی دیگر برتری داده ایم و یقینا درجات آخرت و برتریهایش از این هم بیشتر است. لا تجعل مع الله إلها آخر فتقعد مذموما مخذولا. هرگز معبود دیگری را با الله شریک قرار مده که آنگاه نکوهیده خار خواهی نشست. وقضى ربك ألا تعبدوا إلا إياه وبالوالدين إحسانا إما يبلغن عندك الكبر أحدهما أو كلاهما فلا تقل لهما أف ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. و پروردگارت چنین مقرر داشته است که جز او را نپرستید و به پدر و مادر نیکی کنید. هرگاه یکی از آن دو یا هر دوی آنها نزد تو به سن پیری رسند، حتی به آنها کلمه اف نگو و بر سر آنها فریاد نزن و با نیکی و بزرگوارانه با آنها سخن بگو. واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا.
و از روی مهربانی بال فروتنی برای آنها فرود آور و بگو پروردگارا به آنان رحمت آور همان گونه که مرا در کودکی پرورش دادند. ربكم اعلم بما في نفوسكم إن تكونوا صالحين فإنه كان للأوابين غفورا. پروردگار شما به آنچه در دلهایتان است آگاه تر است. اگر صالح باشید بیگمان او برای توبه کنندگان آمرزنده است. وآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ولا تبذر تبذيرا. و حق خویشاوندان را بپرداز و همچنین حق مسکین و در راه مانده را بپرداز و هرگز اسراف نکن. إن المبذرين كانوا إخوان الشياطين وكان الشيطان لربه كفورا. به راستی که تبذیر کنندگان برادران شیاطین هستند و شیطان نسبت به پروردگارش بسیار ناسپاس است. وَإِمَّا تُعْرِضَنَّ عَنْهُمُ ابْتِغَاءَ رَحْمَةٍ مِّن رَّبِّكَ تَرْجُوهَا فَقُل لَّهُمْ قَوْلًا مَّيْسُورًا. و هرگاه امیدوار رحمت و گشایش پروردگارت باشی از آنان اعراض کنی پس با گفتاری نرم با آنان سخن بگو. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. و هرگز دستت را به گردن خودت نبند و ترک انفاق منما و بیش از حد آن را مگشا آنگاه سرزنش شده درمانده بنشینی. إن ربك يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. یقینا پروردگارت روزی را برای هر کس که بخواهد گشاده و یا تنگ می دارد. بیگمان او به بندگانش دانای بیناست. ولا تقتلوا أولادكم خشية إملاق نحن نرزقهم وإياكم إن قتلهم كان خطأ كبيرا. و فرزندانتان از ترس تنگ دستی نکشید. ما آنها و شما را روزی می دهیم. به راستی کشتن آنها گناه بزرگی است. ولا تقربوا الزنا إنه كان فاحشة وساء سبيلا. و نزدیک زنا نشوید که کار بسیار زشت و بد راهی است. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا. و جانی که خداوند حرام شمرده جز به حق نکشید و کسی که مظلوم کشته شود برای ولیش قدرتی قرار داده ایم پس در کشتن اسراف نکند. بیگمان او مورد حمایت است. ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي هي أحسن حتى يبلغ أشده وأوفوا بالعهد إن العهد كان مسئولا. و به مال یتیم نزدیک نشوید جز به روشی که آن بهتر است تا آنکه به حد بلوغ و رشدش برسد و به عهد خویش وفا کنید. بیگمان از عهد سؤال می شود.
وأوفوا الكيل إذا كلتم وزنوا بالقسطاس المستقيم ذلك خير وأحسن تأویلا. و هنگامی که پیمانه می کنید پیمانه را کامل و تمام دهید و با ترازوی درست وزن کنید، این برای شما بهتر و عاقبتش نیکوتر است. ولا تقف ما ليس لك به علم إن السمع والبصر والفؤاد كل أولئك كان عنه مسئولا. و از آنچه به آن علم نداری پیروی نکن. بدون شک گوش و چشم و دل هر یک از اینها از آن بازخواست خواهند شد. ولا تمش في الأرض مرحا إنك لن تخرق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. و در روی زمین با تکبر راه مرو، بیگمان تو نمیتوانی زمین را بشکافی و هرگز در بلندی و قامت به کوه ها نمیرسی. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. همه این کارهای ذکر شده بدی و گناه آن نزد پروردگارت ناپسند است. ذلك مما أوحى إليك ربك من الحكمة ولا تجعل مع الله إلها آخر فتلقى في جهنم ملوما مدحورا. این احکام از آن حکمتی است که پروردگارت به تو وحی فرستاده و هرگز معبودی را با خدا قرار نده که نکوهیده مطرود در جهنم افکنده می شوی. أفأصفاكم ربكم بالبنين واتخذ من الملائكة إناثا إنكم لتقولون قولا عظيما. آیا پروردگارتان برای شما پسران برگزید و خودش از فرشتگان دختران را برگزیده است؟ بیگمان شما سخن بزرگ میگویید. ولقد صرفنا في هذا القرآن ليذكروا وما يزيدهم إلا نفورا. و به راستی ما در این قرآن سخنان گوناگون آوردیم تا متذکر شوند، ولی جز به رمیدنشان نمی افزاید. قل لو كان معه آلهة كما يقولون إذا لابتغوا إلى ذي العرش سبيلا. ای پیامبر بگو اگر آنچنان که آنها میگویند با او معبودانی بود، در این صورت معبودان سعی میکردند راهی به سوی خداوند صاحب عرش پیدا کنند. سبحانه وتعالى عما يقولون علوا كبيرا. او منزه و پاک است و از آنچه آنها میگویند بسی برتر است. تسبح له السماوات السبع والأرض ومن فيهن وإن من شيء إلا يسبح بحمده ولكن لا تفقهون تسبيحهم إنه كان حليما غفورا. آسمان‌های هفتگانه و زمین و هر کس که در آنهاست همه تسبیح او میگویند و هیچ چیز نیست مگر آنکه به ستایش او تسبیح میگوید، ولیکن شما تسبیح آنها را در نمیابید. بیگمان او بردبار آمرزنده است. وَإِذَا قَرَأْتَ الْقُرْآنَ جَعَلْنَا بَيْنَكَ وَبَيْنَ الَّذِينَ لَا يُؤْمِنُونَ بِالْآخِرَةِ حِجَابًا مَسْتُورًا. و ای پیامبر، هنگامی که قرآن بخوانی میان تو و میان کسانی که به آخرت ایمان نمی آورند پرده ای پوشیده قرار می دهیم.
وجعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإذا ذكرت ربك في القرآن وحده ولوا على أدبارهم نفورا. و بر دلهایشان پوشش هایی قرار می دهیم تا آن را در نیابند و در گوشهایشان سنگینی، و چون پروردگارت را در قرآن به یگانگی یاد کنی آنها با نفرت پشت می کنند. نحن اعلم بما يستمعون به اذ يستمعون إليك وإذ هم نجوى إذ يقول الظالمون إن تتبعون إلا رجلا مسحورا. و چون به تو گوش فرا می دهند ما داناتریم به چه منظور به آن گوش فرا می دهند. و نیز هنگامی که آنان نجوا می کنند آنگاه که ستمگران می گویند شما جز از مردی که جادو شده پیروی نمی کنید. انظر كيف ضربوا لك الأمثال فضلوا فلا يستطيعون سبيلا. بنگر چگونه برای تو مثلها زدند پس گمراه شدند لذا نمی توانند راهی به سوی حق بیابند. وقالوا أإذا كنا عظاما ورفاتا أإنا لمبعوثون خلقا جديدا. و کافران گفتند آیا هنگامی که ما استخوان‌هایی پوسیده و پراکنده ای شدیم آیا دیگر بار با آفرینش تازه‌ای برانگیخته خواهیم شد؟ قل كونوا حجارة أو حديدا سنگ باشید یا آهن أو خلقا مما يكبر في صدوركم فسيقولون من يعيدنا قل الذي فطركم أول مرة فسينغضون إليك رؤوسهم ويقولون متاه قل عسى أن يكون قريبا. یا هر مخلوقی که در خاطرتان بزرگ می نماید باز هم خداوند قادر است شما را دوباره زنده کند. پس خواهند گفت چه کسی ما را باز می گرداند؟ بگو همان کسی که نخستین بار شما را آفرید. پس آنان سرهایشان را از روی تردید به تو می جنبانند و می گویند آن چه زمانی خواهد بود؟ بگو شاید که نزدیک باشد. يوم يدعوكم فتستجيبون بحمده وتظنون إن لبثتم إلا قليلا. روزی که خداوند شما را از قبرهایتان فرا می‌خواند پس شما هم سپاس گویان دعوت او را اجابت می کنید و میپندارید جز مدت کوتاهی در دنیا درنگ نکرده اید. وقل لعبادي يقولوا التي هي أحسن إن الشيطان ينزغ بينهم إن الشيطان كان للإنسان عدوا مبينا. و به بندگانم بگو با یکدیگر سخنی بگویند که آن بهترین باشد. بیگمان شیطان میان آنها فتنه و فساد می کند. به راستی که شیطان دشمن آشکاری برای انسان است. ربكم اعلم بكم ان يشأ يرحمكم او ان يشأ يعذبكم وما ارسلناك عليهم وكيلا. پروردگار شما به حال شما داناتر است. اگر بخواهد بر شما رحمت می آورد یا اگر بخواهد عذابتان می کند. و ای پیامبر ما تو را بر آنها نگهبان نفرستاده ایم. وربك اعلم بمن في السماوات والارض
ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتینا داود زبورا. پروردگار تو به حال هر کسی که در آسمان ها و زمین است داناتر است و به راستی ما بعضی پیامبران را بر بعضی دیگر برتری دادیم و به داوود زبور عطا کردیم. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحویلا. پیامبر بگو کسانی را که به جای او معبود خود میپندارید بخوانید، پس آنها نمی توانند بلا و مشکلی را از شما دور سازند و نه تغییر دهند. اولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا. کسانی را که کافران آنان را میخوانند خودشان به سوی پروردگارشان وسیله تقرب میجویند که کدام یک از آنها نزدیک ترند و به رحمت او امیدوارند و از عذابش میترسند. بیگمان عذاب پروردگارت همواره ترسناک است. این من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا. و هیچ آبادی و قریه ای نیست مگر اینکه پیش از فرا رسیدن روز قیامت ما آنان را هلاک خواهیم کرد یا به عذاب شدیدی عذابشان می‌کنیم. این در کتاب ثبت است. وما منعنا أن نرسل بالآيات إلا أن كذب بها الأولون وآتينا ثمود الناقة مبصرة فظلموا بها وما نرسل بالآيات إلا تخويفا. و هیچ چیز ما را از فرستادن معجزات باز نداشت جز اینکه پیشینیان آن را تکذیب کردند و به قوم ثمود ماده شتر که معجزه ای روشنگر بود دادیم، پس آنها به آن ستم کردند و آن را کشتند و ما معجزات را جز برای ترسانیدن نمی فرستیم. إذ قلنا لك إن ربك أحاط بالناس وما جعلنا الرؤيا التي أريناك إلا فتنة للناس والشجرة الملعونة في القرآن ونخوفهم فما يزيدهم إلا طغيانا كبيرا. و ای پیامبر به یاد آور هنگامی را که به تو گفتیم بیشک پروردگارت به مردم احاطه دارد و رؤیایی را که به تو نشان دادیم و همچنین درخت ملعون در قرآن چیزی جز برای آزمایش مردم قرار ندادیم، ما آنها را می ترسانیم، پس این ترسانیدن جز سرکشی بزرگ چیزی بر آنها نمی افزاید. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ قَالَ أَأَسْجُدُ لِمَنْ خَلَقْتَ طِينًا. و به یاد آور چون به فرشتگان گفتیم برای آدم سجده کنید، پس سجده کردند جز ابلیس که گفت آیا برای کسی سجده کنم که او را از گل آفریده ای؟
قال أرأيتك هذا الذي كرمت علي لئن أخرتني إلى يوم القيامة لأحتنكن ذريته إلا قلیلا. سپس گفت به من خبر بده این کسی را که بر من برتری داده ای به چه دلیل بوده است. اگر مرا تا روز قیامت مهلت دهی فرزندانش را جز عده کمی ریشه‌کن خواهم کرد. قال اذهب فمن تبعك منهم فإن جهنم جزاؤكم جزاء موفورا. خداوند فرمود برو، پس هر کس از آنان از تو پیروی کند بی تردید جهنم کیفر شماست که کیفری کامل است. واستفزز من استطعت منهم بصوتك وأجلب عليهم بخيلك ورجلك وشاركهم في الأموال والأولاد وعدهم وما يعدهم الشيطان إلا غرورا. و هر کس از آنان را که میتوانی با صدایت برانگیز و با یاری سواران و پیادگانت بر آنها بتاز و در اموال و فرزندان با آنها شرکت جوی و به آنها وعده بده و شیطان جز فریب به آنها وعده نمیدهد. إن عبادي ليس لك عليهم سلطان وكفى بربك وكيلا. بیگمان تو هرگز بر بندگان من سلطه‌ای نخواهی داشت و پروردگار تو برای نگهبانی آنها کافی است. ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحیما. پروردگار شما کسی است که کشتی را در دریا برای شما به حرکت در می آورد تا از فضلش بهره‌مند شوید. بیگمان او نسبت به شما مهربان است. وَإِذَا مَسَّكُمُ الضُّرُّ فِي الْبَحْرِ ضَلَّ مَن تَدْعُونَ إِلَّا إِيَّاهُ فَلَمَّا نَجَّاكُمْ إِلَى الْبَرِّ أَعْرَضْتُمْ وَكَانَ الْإِنسَانُ كَفُورًا. هنگامی که در دریا سختی به شما برسد جز او همه کسانی را که می‌خوانید فراموش می‌کنید. پس چون شما را به خشکی نجات دهد روی می‌گردانید و انسان بسیار ناسپاس است. أَفَأَمِنْتُمْ أَنْ يَخْسِفَ بِكُمْ جَانِبَ الْبَرِّ أَوْ يُرْسِلَ عَلَيْكُمْ حَاصِبًا ثُمَّ لَا تَجِدُوا لَكُمْ وَكِيلًا. آیا از آن که شما را به کناری از خشکی فرو برد یا تند بادی از سنگ ریزه بر شما بفرستد ایمن شده اید؟ آنگاه برای خود هیچ نگهبان نیابید. أَمْ أَمِنْتُمْ أَنْ يُعِيدَكُمْ فِيهِ تَارَةً أُخْرَى فَيُرْسِلَ عَلَيْكُمْ قَاصِفًا مِنَ الرِّيحِ فيغرقكم بما كفرتم ثم لا تجدوا لكم علينا به تبیعا. یا از آن که بار دیگر شما را به دریا بازگرداند سپس تند باد کوبنده ای بر شما بفرستد آنگاه شما را به کفرتان غرق کند ایمن شده اید. سپس در برابر ما بازخواست کننده نیابید. ولقد كرمنا بني آدم وحملناهم في البر والبحر ورزقناهم من الطيبات وفضلناهم على كثير ممن خلقنا تفضيلا.
و به راستی ما فرزندان آدم را گرامی داشتیم و آنها را در خشکی و دریا حمل کردیم و از انواع روزیهای پاکیزه به آنها روزی دادیم و آنها را بر بسیاری از موجوداتی که آفریده ایم چنان که باید برتری بخشیدیم. یوم ندعو كل أناس بإمامهم فمن أوتي كتابه بيمينه فأولئك يقرؤون كتابهم ولا يظلمون فتیلا. به یاد آورید روزی را که هر گروهی را با پیشوایشان فراخوانیم، پس کسی که نامه اعمالش به دست راستش داده شود، پس اینان نامهشان را با شادمانی می‌خوانند و به اندازه رشته شکاف هسته خرمایی ستم نمی بینند. ومن كان في هذه أعمى فهو في الآخرة أعمى وأضل سبيلا. و اما کسی که در این دنیا از دیدن حق نابینا بوده است، پس او در آخرت نیز نابینا و گمراه تر است. وَإِن كَادُوا لَيَفْتِنُونَكَ عَنِ الَّذِي أَوْحَيْنَا إِلَيْكَ لِتَفْتَرِيَ عَلَيْنَا غَيْرَهُ وَإِذًا لَاتَّخَذُوكَ خَلِيلًا. و ای پیامبر، نزدیک بود مشرکان تو را با وسوسه های خود از آنچه بر تو وحی کرده ایم منصرف کنند تا غیر آن را به ما نسبت دهی و آنگاه تو را دوست خود بگیرند. ولولا أن ثبتناك لقد كدت تركن إليهم شيئا قليلا. و اگر ما تو را ثابت قدم نمی کردیم، به راستی نزدیک بود اندکی به آنها تمایل کنی. إذا لأذقناك ضعف الحياة وضعف الممات ثم لا تجد لك علينا نصيرا. اگر چنین می کردی، آنگاه دوچندان عذاب در زندگی دنیا و دوچندان عذاب بعد از مرگ به تو می چشاندیم، سپس در برابر ما برای خود یاوری نمی یافتی. وَإِن كَادُوا لَيَسْتَفِزُّونَكَ مِنَ الْأَرْضِ لِيُخْرِجُوكَ مِنْهَا وَإِذًا لَّا يَلْبَثُونَ خِلَافَكَ إِلَّا قَلِيلًا. نزدیک بود با مکر و توطئه تو را از سرزمین مکه بلغزانند تا تو را از آن بیرون کنند، و اگر چنین می کردند آنگاه پس از تو جز مدت کمی باقی نمی ماندند. سنت من قد ارسلنا قبلك من رسلنا ولا تجد لسنتنا تحویلا. این روش و سنت ما درباره پیامبرانی است که پیش از تو فرستادیم و هرگز برای سنت ما تغییر و دگرگونی نخواهی یافت. اقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر إن قرآن الفجر كان مشهودا. نماز را از زوال آفتاب تا تاریکی شب بر پادار و نیز قرآن فجر را بیگمان در هنگام قرآن خواندن در نماز فجر فرشتگان حاضر آیند. ومن الليل فتهجد به نافلة لك عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. و پاسی از شب را از خواب برخیز و با آن قرآن نماز بخوان که برای تو افزون بر دیگران است. امید است پروردگارت تو را به مقامی پسندیده برانگیزد. وقل رب ادخلني مدخل صدق واخرجني مخرج صدق واجعل لي من لدنك سلطانا نصيرا. و بگو پروردگارا مرا به در آوردنی راست به مدینه درآور
و به بیرون آوردنی راست مرا از مکه بیرون آور و از سوی خود حجتی یاری کننده برایم قرار بده. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. و بگو حق آمد و باطل نابود شد، بیگمان باطل نابود شدنی است. وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين ولا يزيد الظالمين إلا خسارا. از قرآن آنچه را که شفا و رحمت برای مؤمنان است نازل می کنیم و ستمکاران را جز زیان نمی افزاید. وَإِذَا أَنْعَمْنَا عَلَى الْإِنسَانِ أَعْرَضَ وَنَأَىٰ بِجَانِبِهِ وَإِذَا مَسَّهُ الشَّرُّ كَانَ یئوسا. هنگامی که بر انسان نعمت بخشیم از حق روی بگرداند و متکبران پهلویش را دور کند و هنگامی که کمترین بدی به او برسد ناامید گردد. قل كل يعمل على شاكلته فربكم أعلم بمن هو أهدى سبيلا. ای پیامبر بگو هر کس به روش خود عمل می کند، پس پروردگارتان به کسی که او هدایت یافته تر است داناتر است. ويسألونك عن الروح قل الروح من أمر ربي وما أوتيتم من العلم إلا قليلا. و ای پیامبر از تو درباره روح سؤال می کنند، بگو روح از فرمان پروردگار من است و جز اندکی از دانش به شما داده نشده است. ولئن شئنا لنذهبن بالذي أوحينا إليك ثم لا تجد لك به علينا وكيلا. و اگر بخواهیم آنچه را که به تو وحی کرده ایم از سینه‌ات میبریم، آنگاه در برابر ما برای خود هیچ کارسازی نخواهی یافت. إلا رحمة من ربك إن فضله كان عليك كبيرا. لیکن باقی ماندنش به سبب رحمتی از جانب پروردگارت است، بدون شک فضل او بر تو بزرگ است. قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا. ای پیامبر بگو اگر انس و جن همگی گردایند بر آنکه همانند این قرآن را بیاورند، هرگز همانند آن را نخواهند آورد، هرچند برخی از آنان یاور برخی دیگر باشند. ولقد صرفنا للناس في هذا القرآن من كل مثل فأبى أكثر الناس إلا كفورا. و به تحقیق ما در این قرآن برای مردم هر مثلی را گوناگون بیان کردیم، پس بیشتر مردم جز ناسپاسی را قبول نکردند. وقالوا لن نؤمن لك حتى تفجر لنا من الأرض ينبوعا. و گفتند ما هرگز به تو ایمان نمی آوریم تا اینکه از زمین چشمه ای برای ما جاری کنی. أو تكون لك جنة من نخيل وعنب فتفجر الأنهار خلالها تفجيرا. یا باغی از نخل و انگور داشته باشی، آنگاه نهرها در میان آن به خوبی جاری سازی.
أو تسقط السماء كما زعمت علينا كسفا أو تأتي بالله والملائكة قبیلا. یا آسمان را آنچنان که میپنداری پاره پاره بر سر ما فرود آوری، یا خداوند و فرشتگان را روبروی ما بیاوری. أو يكون لك بيت من زخرف أو ترقى في السماء ولن نؤمن لرقيك حتى تنزل علينا كتابا نقرأه قل سبحان ربي هل كنت إلا بشرا رسولا. یا اینکه خانه ای پر نقش و نگار از سیم و زر داشته باشی، یا در آسمان بالا روی و هرگز به بالا رفتنت ایمان نمی آوریم مگر آنکه کتابی بر ما نازل کنی که آن را بخوانیم. بگو پروردگارم منزه است، آیا من جز بشری فرستاده شده هستم؟ وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى إلا أن قالوا أبعث الله بشرا رسولا. و مردم را هیچ چیز باز نداشت از آنکه ایمان آوردند هنگامی که هدایت به سوی آنان آمد، مگر اینکه گفتند آیا خداوند بشری را به عنوان پیامبر فرستاده است؟ قل لو كان في الأرض ملائكة يمشون مطمئنين لنزلنا عليهم من السماء ملكا رسولا. ای پیامبر بگو اگر در زمین فرشتگانی بودند که با آرامش راه می رفتند، مسلماً از آسمان فرشته ای را به عنوان پیامبر بر آنها نازل می کردیم. قل كفى بالله شهيدا بيني وبينكم إنه كان بعباده خبيرا بصيرا. ای پیامبر بگو همین کافی است که خداوند میان من و شما گواه باشد، بیگمان او نسبت به بندگانش دانای بیناست. ومن يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد لهم أولياء من دونه ونحشرهم يوم القيامة على وجوههم عميا وبكما وصما مأواهم جهنم كلما خبت زدناهم سعيرا. و هر کسی را که خدا هدایت کند پس او هدایت یافته واقعی است، و هر کسی را که گمراه سازد پس جز خدا سرپرستان و دوستانی برای او نخواهی یافت، و روز قیامت آنان را بر چهره‌هایشان نابینا و گنگ و کر محشور می کنیم. جایگاهشان جهنم است، هرگاه آتش آن فرو نشیند بر آنان شعله‌ای سوزان می افزاییم. ذلك جزاؤهم بأنهم كفروا بآياتنا وقالوا أئذا كنا عظاما ورفاتا أئنا لمبعوثون خلقا جديدا. این کیفر آنهاست به خاطر اینکه به آیات ما کافر شدند و گفتند آیا هنگامی که ما استخوان‌هایی پوسیده و پراکنده ای شدیم آیا دگر بار با آفرینش تازه‌ای برانگیخته خواهیم شد؟
أولم يروا أن الله الذي خلق السماوات والأرض قادر على أن يخلق مثلهم وجعل لهم أجلا لا ريب فيه فأبى الظالمون إلا كفورا. آیا نمی‌دانند که خداوندی که آسمان‌ها و زمین را آفریده قادر است که مانند آنها را بیافریند و برای آنان سرآمدی مقرر کرده که شکی در آن نیست، سپس ستمکاران جز ناسپاسی را قبول نکردند. قل لو أنتم تملكون خزائن رحمة ربي إذا لأمسكتم خشية الإنفاق وكان الإنسان قتورا. ای پیامبر، بگو اگر شما مالک گنجینه های بخشش و رحمت پروردگار من بودید، آنگاه از ترس فقر و تنگ دستی از انفاق خودداری می کردید و انسان بسیار بخیل است. ولقد آتينا موسى 9 آيات بينات فاسأل بني إسرائيل إذ جاءهم فقال له فرعون إني لأظنك يا موسى مسحورا. و به راستی ما به موسی 9 معجزه روشن دادیم. پس ای پیامبر، از بنی اسرائیل بپرس آن زمان که موسی به سوی آنان آمد. فرعون به او گفت ای موسی، گمان می کنم تو سحر شده ای. قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر وإني لأظنك يا فرعون مثبورا. موسی گفت تو قطعا میدانی که این معجزه ها را جز پروردگار آسمان ها و زمین برای روشنگری نفرستاده است و من ای فرعون یقینا تو را هلاک شده میپندارم. فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا. پس فرعون تصمیم گرفت که آنان را از آن سرزمین بیرون کند. پس ما او و همه کسانی را که با او بودند غرق کردیم. وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفیفا. و بعد از هلاکت او به بنی اسرائیل گفتیم در این سرزمین ساکن شوید، پس هنگامی که وعده آخرت فرا رسد همه شما دست جمعی خواهیم آورد. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. ما این قرآن را به حق نازل کردیم و به حق نازل شد و تو را ای پیامبر جز بشارت دهنده و هشدار دهنده نفرستادیم. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزیلا. و قرآنی که آیات و سوره هایش را جدا ساختیم تا آن را با درنگ بر مردم بخوانی و آن را تدریج نازل کردیم. قل آمنوا به او لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم
يخرون للأذقان سجدا. ای پیامبر، بگو خواه به آن ایمان آورید یا ایمان نیاورید، بیگمان کسانی که پیش از آن به آنها دانش داده شده هنگامی که آیات قرآن بر آنها خوانده می شود سجده کنان به رو در می افتند. ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا. و میگویند منزه است پروردگار ما که یقیناً وعده‌هایش انجام شدنی است. ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا. و آنها گریه کنان به رو در میافتند و تلاوت این قرآن بر فروتنیشان می افزاید. قل ادعوا الله او ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. بگو الله را بخوانید یا رحمان را بخوانید، هر کدام را بخوانید پس فرقی ندارد، برای او نام‌های نیکوست. و نمازت را نه زیاد بلند بخوان و نه آن را خیلی آهسته بخوان و میان آن دو راهی برگزین. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل وكبره تكبيرا. و بگو ستایش برای خداوند است که فرزندی برای خود برنگزید و او را در فرمان روایی هیچ شریکی نیست و به خاطر ناتوانی سرپرستی برای او نیست و او را به شایستگی بزرگ بشمار. بسم الله الرحمن الرحیم. به نام خداوند بخشنده مهربان. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. حمد و سپاس مخصوص خدایی است که بر بنده اش کتاب قرآن را نازل کرد و هیچ گونه کجی و انحرافی در آن قرار نداد. قیما لینذر بأسا شدیدا من لدنه ويبشر المؤمنين الذين يعملون الصالحات أن لهم أجرا حسنا. در حالی که ثابت و مستقیم است تا بدکاران را از عذاب سخت او بیم دهد و مؤمنانی را که کارهای شایسته انجام می دهند مژده دهد که پاداش نیکویی برای آنهاست. ماکثین فیه ابدا. همان بهشتی که جاودانه در آن خواهند ماند. و ینذر الذین قالوا اتخذ الله ولدا. و نیز کسانی که گفتند خداوند فرزندی برای خود برگزیده است بیم دهد. ما لهم به من علم ولا لآبائهم كبرت كلمة تخرج من أفواههم إن يقولون إلا كذبا. ایشان به این سخن علم و آگاهی دارند و نه پدرانشان. سخن بزرگی از دهانشان بیرون می شود، آنان جز دروغ نمی گویند. فلعلك باخع نفسك على آثارهم إن لم يؤمنوا بهذا الحديث أسفا. پس گویی میخواهی در پی ایشان خود را از غم و اندوه هلاک سازی اگر به این سخن قرآن ایمان نیاورند. إنا جعلنا ما على الأرض زينة لها لنبلوهم أيهم أحسن عملا.
ما آنچه که روی زمین است زینت آن قرار داده ایم تا آنها را بیازماییم که کدام یکشان بهتر عمل می کنند. وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا و ما سرانجام آنچه که روی زمین است به خاکی هموار و بیگیاه تبدیل می کنیم. أَمْ حَسِبْتَ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ كَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا آیا گمان کردی که اصحاب کهف و رقیم از جمله نشانه‌های شگفت انگیز ما بوده اند؟ إِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا. به یاد آور آنگاه که آن جوانان به غار پناه بردند و گفتند پروردگارا ما را از سوی خود رحمتی عطا کن و راه نجاتی برای من فراهم ساز. فضربنا على آذانهم في الكهف سنين عددا پس ما پرده های خواب را در غار بر گوش هایشان زدیم و سالها در خواب فرو رفتند. ثم بعثناهم لنعلم أي الحزبين أحصى لما لبثوا أمدا. سپس آنها را برانگیختیم تا بدانیم کدام یک از آن دو گروه مدت ماندن خود را بهتر حساب کرده است. نحن نقص عليك نبأهم بالحق إنهم فتية آمنوا بربهم وزدناهم هدى. ما داستان آنان را به حق برای تو بازگو می کنیم. آنها جوانانی بودند که به پروردگارشان ایمان آورده بودند و ما بر هدایتشان افزودیم. وربطنا على قلوبهم إذ قاموا فقالوا ربنا رب السماوات والأرض لن ندعو من دونه إلها لقد قلنا إذا شططا. و ما دلهای آنها را محکم ساختیم هنگامی که قیام کردند و گفتند پروردگار ما پروردگار آسمان ها و زمین است و ما هرگز غیر از او معبودی نمی پرستیم. اگر چنین کنیم سخنی گزاف و بیهوده گفته ایم. هؤلاء قوم اتخذوا من دونه آلهة لولا يأتون عليهم بسلطان بين فمن أظلم ممن افترى على الله كذبا. این قوم ما معبودهایی جز خدا انتخاب کرده اند. چرا دلیل آشکاری بر این معبودان نمی آورند؟ چه کسی ستمکارتر است از آن فردی که بر خدا دروغ ببندد؟ وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ ينشر لكم ربكم من رحمته ويهيئ لكم من أمركم مرفقا. و به آنها گفتیم هنگامی که از آنها و آنچه را جز خدا می پرستند کنار گیری کردید پس به غار پناه برید که پروردگارتان نعمتش را بر شما می گستراند و راه آسایش و نجات از این امر را برای شما فراهم می سازد.
وترى الشمس إذا طلعت تزاور عن كهفهم ذات اليمين وإذا غربت تقرضهم ذات الشمال وهم في فجوة منه ذلك من آيات الله من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له ولیا مرشدا. و خورشید را می دیدی که به هنگام طلوع به سمت راست غارشان متمایل می گردد و به هنگام غروب به سمت چپ و آنها در محل وسیعی از آن غار قرار داشتند. این از آیات خداست. هر کس را هدایت کند پس او هدایت یافته واقعی است و هر که را گمراه کند سرپرست و راهنمایی هرگز برای او نخواهی یافت. وتحسبهم أيقاظا وهم رقود ونقلبهم ذات اليمين وذات الشمال وكلبهم باسط ذراعيه بالوصيد لو اطلعت عليهم لوليت منهم فرارا ولملئت منهم رعبا. و اگر به آنها نگاه می کردی می پنداشتی بیدارند در حالی که آنها خفته بودند و ما آنها را به سمت راست و چپ می گرداندیم و سگ آنها دستهای خود را به حالت پاسبانی بر دهانی غار گشوده بود. اگر به آنها نگاه می کردی قطعا فرار می کردی و تو از آنها سخت می ترسیدی. وكذلك بعثناهم ليتساءلوا بينهم قال قائل منهم كم لبثتم قالوا لبثنا يوما أو بعض يوم قالوا ربكم أعلم بما لبثتم فبعثوا أحدكم بورقكم هذه إلى المدينة فلينظر أيها أزكى طعاما فليأتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم أحدا. و این گونه ما آنها را از خواب برانگیختیم تا از یکدیگر سؤال کنند. یکی از آنها گفت چه مدت خوابیدید؟ گفتند 1 روز یا بخشی از 1 روز. گفتند پروردگارتان داناتر است که چقدر مانده اید. پس اکنون 1 نفر از خودتان را با این سکه ای که دارید به شهر بفرستید و باید بنگرد کدام یک از غذاها پاکیزه تر است، پس روزی و طعامی از آن برای شما بیاورد و باید دقت کند و هیچ کس را از حال شما آگاه نسازد. إنهم إن يظهروا عليكم يرجموكم أو يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا إذا أبدا. به درستی که اگر آنها بر شما دست یابند سنگسارتان می کنند یا شما را به آیین خیش باز می گردانند و در آن صورت هرگز رستگار نخواهید شد. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. و این چنین مردم را متوجه حال آنها کردیم
تا بدانند که وعده خداوند حق است و آنکه در قیام قیامت شکی نیست. هنگامی که مردم میان خود در این باره نزاع می کردند، پس گروهی گفتند بنایی بر آن بسازید. پروردگارشان از آنها آگاه تر است. برخی دیگر که قدرت به دست داشتند گفتند بر غار ایشان پرستشگاهی می سازیم. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. گروهی خواهند گفت آنها 3 نفر بودند که 4مین آنها سگشان بود، و گروهی میگویند 5 نفر بودند که 6مین آنها سگشان بود. همه اینها سخنانی بدون دلیل است. و گروهی میگویند آنها 7 نفر بودند و 8مین آنها سگشان بود. بگو پروردگار من از تعداد آنها آگاه تر است. جز گروه کمی تعداد آنها را نمیدانند. پس درباره آنان گفتگوی مختصر و ساده داشته باش و از هیچ کس درباره آنها سؤال مکن. ولا تقولن لشيء إني فاعل ذلك غدا. و هرگز درباره هیچ چیز نگو من فردا آن را انجام میدهم، إلا أن يشاء الله واذكر ربك إذا نسيت وقل عسى أن يهديني ربي لأقرب من هذا رشدا. مگر اینکه خدا بخواهد و هرگاه فراموش کردی پروردگارت را به خاطر بیاور و بگو امیدوارم که پروردگارم مرا به راهی روشن‌تر از این هدایت کند. ولبثوا في كهفهم 300 سنين وازدادوا 9. و آنها مدت 300 سال در غارشان درنگ کردند و 9 سال نیز بر آن افزودند. قل الله أعلم بما لبثوا له غيب السماوات والأرض أبصر به وأسمع ما لهم من دونه من ولي ولا يشرك في حكمه أحدا. ای پیامبر بگو خداوند از مدت ماندنشان در غار آگاه تر است. غیب آسمان ها و زمین از آن اوست، چقدر بیناست و چقدر شنواست. آنها هیچ ولی و سرپرستی جز او ندارند و او تعالی هیچ کس را در حکم خود شریک نمی کند. واتل ما أوحي إليك من كتاب ربك لا مبدل لكلماته ولن تجد من دونه ملتحدا. و آنچه از کتاب پروردگارت به سوی تو وحی شده تلاوت کن. هیچ کسی نمیتواند سخنان پروردگارت را دگرگون سازد و هرگز پناهگاهی جز او نمییابی. واصبر نفسك مع الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه ولا تعد عيناك عنهم تريد زينة الحياة الدنيا ولا تطع من أغفلنا قلبه عن ذكرنا واتبع هواه وكان أمره فرطا.
با کسانی باش که پروردگار خود را صبحگاهان و شامگاهان می‌خوانند و تنها وجه او را می‌طلبند و هرگز به خاطر زیورهای دنیا چشمانت از آنها برمگیر و پیروی نکن از کسانی که دلهایشان را از یاد خود غافل ساخته ایم و هوای نفس خیش را پیروی کردند و کارهایشان از حد گذشته است. وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا. ای پیامبر، بگو این قرآن حق است از سوی پروردگارتان، پس هر کس می‌خواهد ایمان بیاورد و هر کس می‌خواهد کافر گردد. ما برای ستمکاران آتشی آماده کرده ایم که سراپرده اش آنان را از هر طرف احاطه کرده است و اگر تقاضای آب کنند آبی همچون فلز گداخته که صورتها را بریان می کند برای آنان می آورند. چه بد نوشیدنی و چه بد آرامگاهی است. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات إنا لا نضيع أجر من أحسن عملا. درستی کسانی که ایمان آوردند و کارهای شایسته انجام دادند، همانا ما پاداش نیکوکاران را ضایع نخواهیم کرد. أولئك لهم جنات عدن تجري من تحتهم الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ويلبسون ثيابا خضرا من سندس واستبرق متكئين فيها على الأرائك نعم الثواب وحسنت مرتفقا. آنها کسانی هستند که بهشت های جاویدان از آن ایشان است، بهشت هایی که نهرها از زیر کاخها و درختان آن جاری است. در آنجا با دستبندهایی از طلا آراسته می شوند و لباسهای فاخر سبز رنگ از حریر نازک و ضخیم در بر می کنند، در حالی که بر تختها تکیه زده اند. چه پاداش خوبی و چه منزل نیکو و خوبی است. واضرب لهم مثل الرجلين جعلنا لأحدهما جنتين من أعناب وحففناهما بنخل وجعلنا بينهما زرعا. و ای پیامبر، برای آنها مثالی بزن، مثال آن دو مرد که برای یکی از آنها دو باغ از انواع انگورها قرار دادیم و گرداگرد آن دو باغ را با درختان نخل پوشاندیم و در میان آن زراعت قرار دادیم. كلتا الجنتين آتت أكلها ولم تظلم منه شيئا وفجرنا خلالهما نهرا. هر دو باغ میوه آورده بود، میوه‌های بسیار و چیزی فروگذار نکرده بود و میان آن دو باغ نهر بزرگی جاری ساخته بودیم. وكان له ثمر فقال لصاحبه وهو يحاوره أنا أكثر منك مالا وأعز نفرا. صاحب این دو باغ میوه‌های بسیار و درآمد فراوانی داشت، پس به همین خاطر با دوستش در حالی که با او گفتگو می کرد گفت من از لحاظ ثروت از تو بیشترم
و از لحاظ نفرات نیرومندترم. ودخل جنته وهو ظالم لنفسه قال ما أظن أن تبید هذه أبدا. و در حالی که به خود ستمکار بود در باغ خیش داخل شد و گفت من باور نمی کنم هرگز این باغ نابود شود. وما أظن الساعة قائمة ولئن رددت إلى ربي لأجدن خيرا منها منقلبا. و باور نمی کنم که قیامت برپا گردد و اگر به سوی پروردگارم بازگردانده شوم قطعا جایگاهی بهتر از این خواهم یافت. قال له صاحبه وهو يحاوره أكفرت بالذي خلقك من تراب ثم من نطفة ثم سواك رجلا. دوست وی در حالی که با او گفتگو می کرد به او گفت آیا به آن کسی که تو را از خاک سپس از نطفه آفرید آنگاه تو را مردی کامل قرار داد کافر شدی؟ لكن هو الله ربي ولا أشرك بربي أحدا. لیکن من میگویم الله پروردگار من است و هیچ کس را شریک پروردگارم قرار نمیدهم. ولولا إذ دخلت جنتك قلت ما شاء الله لا قوة إلا بالله إن ترني أنا أقل منك مالا وولدا. چرا هنگامی که به باغ خیش وارد شدی نگفتی ماشاءالله؟ نیرو و قوتی جز از ناحیه خدا نیست اگر مرا از نظر مال و فرزند کمتر از خود ببینی. فعسى ربي أن يؤتيني خيرا من جنتك ويرسل عليها حسبانا من السماء فتصبح صعيدا زلقا. پس امید است که پروردگارم بهتر از باغ تو به من بدهد و بر باغ تو آفتی از آسمان فرو فرستد تا به زمینی بی گیاه لغزنده ای تبدیل گردد. او يصبح ماؤها غورا فلن تستطيع له طلبا. یا آب آن در عمق زمین فرو رفته تا هرگز نتوانی آن را به دست آوری. وأحيط بثمره فأصبح يقلب كفيه على ما أنفق فيها وهي خاوية على عروشها ويقول يا ليتني لم أشرك بربي أحدا. سرانجام عذاب الهی فرا رسید و تمام میوه‌هایش را در بر گرفت و نابود شد و او به خاطر هزینه‌هایی که صرف آن کرده بود پیوسته دستهایش را به هم میمالید در حالی که داربستهای آن فرو ریخته بود و میگفت ای کاش کسی را شریک پروردگارم قرار نداده بودم. ولم تكن له فئة ينصرونه من دون الله وما كان منتصرا. و او را گروهی نبود که در برابر خداوند یاریش کنند و نتوانست که خود را یاری کند. هنالك الولاية لله الحق هو خير ثوابا وخير عقبا. در آنجا ثابت گردید که یاری و کمک از آن خداوند برحق است
اوست که بهترین پاداش و بهترین عاقبت را دارد. واضرب لهم مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض فأصبح هشيما تذروه الرياح وكان الله على كل شيء مقتدرا. ای پیامبر، برای آنان مثل زندگی دنیا را بزن که مانند آبی است که آن را از آسمان فرو فرستادیم، سپس گیاهان زمین با آن در هم آمیخت، سپس خشک گردید و بادها آن را به هر سو پراکنده اش کردند و خداوند بر همه چیز تواناست. المال والبنون زينة الحياة الدنيا والباقيات الصالحات خير عند ربك ثوابا وخير املا. مال و فرزندان زینت زندگی دنیاست و کارهای ماندگار شایسته نزد پروردگارت بهترین ثواب دارد و بهترين امید است. ويوم نسير الجبال وترى الأرض بارزة وحشرناهم فلم نغادر منهم أحدا. و به یاد آور روزی که کوهها را به حرکت درآوریم و زمین را آشکار و صاف می‌بینی، همگان را گرد می‌آوریم و احدی از آنان را فرو نمی‌گذاریم. وعرضوا على ربك صفا لقد جئتمونا كما خلقناكم أول مرة بل زعمتم أن لن نجعل لكم موعدا. و ایشان به صف بر پروردگارت عرضه می شوند و به آنها می فرماید همگی نزد ما آمدید همان گونه که نخستین بار شما را آفریدیم، بلکه شما گمان می کردید ما هرگز موعدی برای شما قرار نخواهیم داد. ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. و کتاب نامه اعمال در آنجا گذارده می شود، پس گنهکاران را می بینی که از آنچه در آن است ترسانند و می گویند ای وای بر ما، این چه کتابی است که هیچ عملی کوچک و بزرگی را فرو نگذاشته مگر اینکه آن را به شمار آورده است و آنچه را انجام داده اند حاضر یابند و پروردگارت به هیچ کس ستم نمی کند. وَإِذْ قُلْنَا لِلْمَلَائِكَةِ اسْجُدُوا لِآدَمَ فَسَجَدُوا إِلَّا إِبْلِيسَ كَانَ مِنَ الْجِنِّ فَفَسَقَ عَنْ أَمْرِ رَبِّهِ أَفَتَتَّخِذُونَهُ وَذُرِّيَّتَهُ أَوْلِيَاءَ مِن دُونِي وَهُمْ لَكُمْ عَدُوٌّ بِئْسَ لِلظَّالِمِينَ بَدَلًا. و ای پیامبر برایشان بیان کن زمانی که به فرشتگان گفتیم برای آدم سجده کنید، پس سجده کردند به جز ابلیس که از جن بود و از فرمان پروردگارش سرپیچید. آیا او و فرزندانش به جای من دوستان خود میگیرید در حالی که آنها دشمن شما هستند؟ ستمکاران چه جایگزین بدی دارند. ما
أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم وما كنت متخذ المضلين عضدا. من آنان را به هنگام آفرینش آسمان ها و زمین و نه به هنگام آفرینش خودشان حاضر نکردم و من هیچ وقت گمراه کنندگان را دستیار و مددکار خود قرار نمی دهم. و یوم یقول نادوا شرکائی الذین زعمتم فدعوهم فلم يستجيبوا لهم وجعلنا بينهم موبقا. و به یاد بیاورید روزی را که خداوند می‌فرماید شریک هایی را که برای من میپنداشتید بخوانید، پس آنها را بخوانند ولی اجابتشان نکنند و ما در میان این دو گروه هلاکتگاهی قرار داده ایم. ورأى المجرمون النار فظنوا أنهم مواقعوها ولم يجدوا عنها مصرفا. و گناهکاران آتش دوزخ را می‌بینند پس یقین می‌کنند که در آن خواهند افتاد و از آن هیچ راه گریزی نیابند. ولقد صرفنا في هذا القرآن للناس من كل مثل وكان الإنسان أكثر شيء جدلا. و به راستی در این قرآن هر گونه مثلی برای مردم بیان کرده ایم، ولی انسان بیش از هر چیز به مجادله می پردازد. وما منع الناس أن يؤمنوا إذ جاءهم الهدى ويستغفروا ربهم إلا أن تأتيهم سنة الأولين أو يأتيهم العذاب قبلا. و چیزی مردم را باز نداشت از اینکه وقتی هدایت به سویشان آمد ایمان بیاورند و از پروردگارشان طلب آمرزش کنند، جز اینکه می‌خواستند سرنوشت پیشینیان برای آنان بیاید یا عذاب در برابرشان قرار گیرد. وما نرسل المرسلين إلا مبشرين ومنذرين ويجادل الذين كفروا بالباطل ليدحضوا به الحق واتخذوا آياتي وما أنذروا هزوا. و ما پیامبران را جز بشارت دهنده و هشدار دهنده نمی فرستیم و کسانی که کافر شدند همواره به باطل مجادله می کنند تا به وسیله آن حق را از میان بردارند و آیات و نشانه های من و آنچه به آن بیم داده شده اند به باد مسخره گرفتند. ومن أظلم ممن ذكر بآيات ربه فأعرض عنها ونسي ما قدمت يداه إنا جعلنا على قلوبهم أكنة أن يفقهوه وفي آذانهم وقرا وإن تدعهم إلى الهدى فلن يهتدوا إذا أبدا. و چه کسی ستمکار تر از آن کسی است که به آیات پروردگارش پند داده شود سپس از آن روی گرداند و آنچه را با دستهای خود پیش فرستاده فراموش کرد. ما بر دلهای آنان پرده های افکندیم تا نفهمند و در گوشهایشان سنگینی قرار داده ایم و اگر آنها را به سوی هدایت بخوانی پس هرگز هدایت نمی شوند. وربك الغفور ذو الرحمة لو يؤاخذهم بما كسبوا لعجل لهم العذاب
بل لهم موعد لن يجدوا من دونه موئلا. و پروردگارت آمرزنده و صاحب رحمت است. اگر به خاطر آنچه مرتکب شده اند آنها را مؤاخذه می کرد، قطعا هرچه زودتر عذاب را برای آنها می فرستاد، ولی برای آنها موعدی است که هرگز از آن راه فراری نخواهند داشت. و تلك القرى اهلكناهم لما ظلموا وجعلنا لمهلكهم موعدا. و این شهرها و آبادیها هنگامی که ستم کردند هلاکشان نمودیم و برای هلاکتشان موعدی قرار دادیم. وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِفَتَاهُ لَا أَبْرَحُ حَتَّى أَبْلُغَ مَجْمَعَ الْبَحْرَيْنِ أَوْ أَمْضِيَ حُقُبًا. و بیاد بیاور هنگامی را که موسی به جوان خدمتکار خود گفت من دست از جستجو بر نمی دارم تا به محل برخورد دو دریا برسم، هرچند مدت طولانی به راه خود ادامه دهم. فلما بلغا مجمع بینهما نسیا حوتهما فاتخذ سبیله فی البحر سربا. پس چون به محل برخورد دو دریا رسیدند ماهی خود را فراموش کردند و ماهی راه خود را در دریا پیش گرفت. فلما جاوزا قال لفتاه آتنا غداءنا لقد لقينا من سفرنا هذا نصبا. پس هنگامی که از آنجا گذشتند موسی به جوان خدمتکار خود گفت غذای من را بیاور که سخت از این سفرمان خسته شده ایم. قال أرأيت إذ أوينا إلى الصخرة فإني نسيت الحوت وما أنسانيه إلا الشيطان أن أذكره واتخذ سبيله في البحر عجبا. گفت به یاد داری هنگامی که برای استراحت به کنار آن تخت سنگ پناه بردیم؟ من در آنجا ماهی را فراموش کردم و جز شیطان کسی آن را از یاد من نبرد تا به یادش باشم. و ماهی به طرز شگفت آوری راه خود را در دریا پیش گرفت. قال ذلك ما كنا نبغي فارتدا على آثارهما قصصا. موسی گفت آن همان چیزی بود که ما می‌خواستیم، پس جستجو کنان از همان راه بازگشتند. فوجدا عبدا من عبادنا آتيناه رحمة من عندنا وعلمناه من لدنا علما. پس در آنجا بنده ای از بندگانم را یافتند که از جانب خود به او رحمتی عطا کرده و علم فراوانی از نزد خود به او آموخته بودیم. قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا. موسی به او گفت آیا از تو پیروی کنم تا از آنچه به تو آموخته شده و مایه رشد و صلاح است به من بیاموزی؟ قال إنك لن تستطيع معي صبرا. خضر گفت تو هرگز نمیتوانی با من شکیبایی کنی. وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا. و چگونه میتوانی بر چیزی که به راز آن آگاه نیستی شکیبا باشی؟ قال ستجدني إن شاء الله
الله صابرا ولا اعصی لك امرا. موسی گفت به خواست خدا مرا شکیبا خواهی یافت و در هیچ کاری تو را نافرمانی نکنم. قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا. خضر گفت پس اگر همراهی مرا نمودی از هیچ چیز مپرس تا آنکه خودم درباره آن برای تو سخن بگویم. انطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا. پس آن دو به راه افتادند تا آنکه سوار کشتی شدند. خضر کشتی را سوراخ کرد. موسی گفت آیا آن را سوراخ کردی تا سرنشینان آن را غرق کنی؟ راستی چه کار بدی انجام دادی؟ قال ألم أقل إنك لن تستطيع معي صبرا. خضر گفت آیا نگفتم تو هرگز نمیتوانی با من شکیبایی کنی؟ قال لا تؤاخذني بما نسيت ولا ترهقني من امری عسرا. موسی گفت به خاطر آنچه فراموش کردم مرا مؤاخذه مکن و از این کارم بر من سخت مگیر. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس قال أقتلت نفسا زكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. پس به راه خود ادامه دادند تا هنگامی که به نوجوانی برخوردند. پس خضر او را کشت. موسی گفت آیا انسان پاکی را بدون آنکه کسی را کشته باشد کشتی؟ به راستی کار زشتی انجام دادی.